قرآن ناطق، بحر حقایق، مولای ما و شما، سید ما و شما حضرت امام جعفر صادق علیه السلام فرمودند یک روز رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم یکی از حجراتشان را تعمیر می‌کردند، مرمت می‌فرمودند. یک کسی از کنار ایشان گذشت و گفت یا رسول الله الا اکفیک. گفت یا رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم اجازه بدید شما زحمت نکشید، شما بنشینید کنار، همین کار مرمت رو من انجام بدم، من بلدم. حضرت رسول صلی الله علیه و آله و سلم فرمود بفرمایید، شما میخواید انجام بدید کمک کنید، ماشاءالله بفرمایید. وقتی که کارش را تمام کرد، اون شخص اون حجره را مرمت کرد، رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم فرمود حاجتک، چیزی میخوای؟ اون شخص گفت الجنه. گفت یا رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم من بهشت میخوام، من امروز حبیب خدا را کمک کردم، دیگر من از خدا میخوام که اجر کار من امروز من چیز دنیوی نه، بهشت، فردوس، جنت. فاطرق رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم ثم قال نعم. رسول گرامی حضرت پیغمبر خدا صلی الله علیه و آله و سلم سر مبارک را زیر انداختند، یک لحظه سر را بلند کردند، فرمود باشه بهشت، بهشت. اون شخص خب خوشحال شد، برگشت دیگه که برود دنبال کارش. وقتی که برگشت قال یا عبدالله اعنا بطول السجود. وقتی که او خواست برگرده از پشت سرش صدا زد رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم، فرمود اما ما را کمک بکن با طول سجده، که تو میخوای بهشت بروی، ولی بهشت میروی، اما در این کار خودت هم باید سهم بگیری، کمک بکنی با چی چیز؟ طول سجود. سجده های آدم، مثلا بعضی آدم‌ها سجده میکنن اینطوری سر به زمین میرسه بعد دوباره بلند میشه، این اصلا این نماز باطلیه. کسی که سجدهش این چنینه که به سرعت سر را به زمین میزند و بلند میکند، این چنین نماز اصلا باطله. این اصلا نماز اسلام این نیست، نماز پیغمبر صلی الله علیه و آله و سلم این نیست. سجده باید در زمین پیشانی قرار بگیره، آدم یاد خدا بکند، سبحان ربی الاعلا و بحمده، منزه است اون خدای من که از همه بالاتره، از همه بالاتره، و حمد او را من میگویم، من تعریف او میکنم. این مقدار را حداقل آدم بگوید. خب مولای عالم حضرت امام جعفر صادق علیه السلام فرمودند که حضرت رسالت پناه صلی الله علیه و آله و سلم میفرمایند مثل الصلاة مثل عمود الفسطاط. خب خیمه رفته اید، بعد خب سابقا خیمه ها فقط یک پایه داشته، یک خیمه ها در وسطش، یعنی یک چادر بزرگ بوده، در وسط این چادر چی میزدن؟ یک چوب محکم بلند که از وسط بلند میکردن. بعد اطراف این خیمه ها چی داشته؟ اینا را گره میزدن به ریسمان ها را محکم میکشیدن به هر طرف. اونا در نوک ریسمان چی بود؟ یک میخ بود، میخ ها را به زمین میزدن. خب این خیمه درست میشد که وسط خیمه بلنده، پایینای اطرافش پایینه. خب آدم اگر در پایینا مثلا شما میتونید بخوابید، میتوانید در اطراف میتوانید بخوابید و میتوانید بنشینید، اما نمیتوانید بیستید. اگر میخواید بیستید باید در وسط خیمه بیستید. خب خیمه وسطش بلند، اطرافش پایین. خب در وسط هم چیه؟ یک عموده، یک ستونه، یک پایه هست. خب این خیمه اگر این عمود بود، این ستون وسط بود، این چادر هم به درد میخورد، یعنی اون پارچه‌ای که خیمه، اونم به درد میخورد، ریسمانا هم به درد میخورن، اون میخای اطراف خیمه هم به درد میخورن. اگر اون پایه نبود، پایه بشکنه، دیگر اون هیچ دیگه خیمه نیست. دیگر شما هرچی ریسمان دارید، پارچه هرچی زیبا باشد، میخواید هرچی زیاد و گرانبها محکم باشه، اونا به درد خیمه نیست. خب بله، حضرت رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند که نماز شبیه چیه در دین انسان؟ نماز در دین انسان مانند اون عمود خیمه هست، عمود خیمه، پایه خیمه، که اگر پایه بود بقیه همه چیزها به درد میخوره، چادر هم به درد میخوره، ریسمان هم به درد میخوره، میخا هم به درد میخوره. اگر پایه نبود دیگر اونا هیچ به درد خیمه درست نمیشه. پس نماز همچنینه، نماز اگر بود بقیه چیزا هم به درد میخوره، مثلا شما عزاداری میکنی اون به درد میخوره، شما مثلا روزه میگیری اون به درد میخوره، حج میری اون به درد میخوره، درسته؟ شهادتین میخوانی، کلمه میخوانی، اهل بیت علیهم السلام را دوست، اینا به درد میخوره اگر نماز باشد. اگر نبود دیگر هیچ همش قاطی، همش در هم بر همه به درد نمیخوره. مثال نماز مثال عمود خیمه هست. اذا ثبت العمود
نفعت الاطناب والاوتاد والغشا. اگر پایه محکم بر زمین بود، اون وقت اون چادرم به درد میخورد، میخوام به درد میخوره، ریسمانم به درد میخورد. و اذا انکسر العمود لم ینفع تنب ولا وتد ولا غشا. و اگر اون پایه وسط شکست، پایه وسط نیست، اصلا نمازی در کار، یا نمازش باطل، نمازش غلط خوانده، دیگر نه اون چادر به درد میخورد، نه میخ به درد میخورد، نه ریسمان به درد میخورد. خب نماز اگر بود بقیه به درد میخورد، بقیه به درد میخورد. ان قبلت الصلاة قبلت ما سواها و ان ردت ما سواها. اگر نماز آدم قبول شد بقیه تمام اعمال قبول، اگر نماز قبول نشد بقیه اعمال قبول نیست. این در روایت آمده، الان شاید بیاد اون روایت. مولای عالم حضرت امام جعفر صادق علیه السلام فرمود ان الحسنات یذهبن السیئات. اعمال صالح آدم گناهان آدم را از بین میبرند. فرمود صلاة المؤمن باللیل تذهب بما عمل من ذنب بالنهار. شما وقتی که شب نماز میخوانید، خب شب نماز میخوانید، مثلا نماز مغرب را خواندید، بعدش نافله مغرب تاکید شده که آدم باید بخواند 4 رکعت، خب بعدش هم 4 رکعت نماز عشا میخوانی. این نمازهای شبه. یک نماز شب هم هست که نماز اون بسیار ثواب دارد، اون نماز تهجد که 11 رکعته، 4 رکعت، 2 رکعت 4 دفعه میخوانی، این میشه 8 رکعت. خب او نمازش صلاة اللیل، نماز تهجد، 2 رکعت هم نماز شب میخوانی، 1 رکعت هم نماز وتر، این 11 رکعت. اون رو بعداً براتون بیان میکنم. خب اینا شما خطاهایی که در روز از آدم صادر میشود، گناهانی که در روز شما سر کار میری، شرکت میری، اونجا خلاصه گناه ها صادر میشود، نماز خانه آمدی شب نماز خوانی، خداوند به برکت اون نماز تو اون گناهان را میبخشه. و مولای عالم حضرت امام جعفر صادق علیه السلام فرمود من قبل الله منه صلاة واحدة لم يعذبه. اگر شما در عمرتان یک نماز خوب بخوانید که خدا قبول بکنه، دیگر خدا شما را هیچ وقت عذاب نمیکنه. ببین چقدر این نماز مهمه. شما یک نماز بخوانید که خدا اون را قبول بکنه، دیگر شما را خدا عذاب نمیکنه. و من قبل منه حسنة لم يعذبه. و خداوند متعال اگر یک کسی کاری نیکوی انجام بدهد که خدا قبول کند، دیگر خدا اون را عذاب نمیکند. مولای عالم امام جعفر صادق علیه السلام فرمود من صلى ركعتين يعلم ما يقول فيهما انصرف وليس بينه وبين الله ذنب. کسی که با حضور قلب نماز بخواند، الفاظ نماز را که میخواند توجه بکند که این الفاظ معانیش چیه. الله اکبر که میگوید یعنی خداوند متعال از همه چیز بزرگتره، خداوند متعال از وصف و از مدح و تعریف ما بزرگتره. بعد اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، پناه میبرم به خداوند متعالی که او آفریدگار من از شیطان مردود رانده شده، دشمن خدا، از او پناه میبرم به خدای متعال. بسم الله الرحمن الرحیم، به نام خداوند متعال که بسیار بخشنده و نهایت مهربانه. الحمد لله رب العالمین. تمام تعریف ها، تمام مدح ها، تمام کلمات خوب از برای پروردگار عالم، او که رب العالمین همه چیز را آفریده، همه چیز رزق و روزیش را او میرساند. این را که آدم نماز که میخواند با حضور قلب این کلمات را متوجه باشد، وقتی 2 رکعت نماز این چنین بخوانی که از اول تا آخر حضور قلب داشته باشی، دیگه تمام گناهان را تو خدا میبخشه. چقدر عظیم نماز. بله. حضرت مولا امام جعفر صادق علیه السلام فرمودن که رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم فرموده الصلاة میزان من وفا استوفا. ببینید شما عزیزان من، شما که مثلا یک مغازه دارید، اونجا چی میفروشید؟ فرض بکنید برنج میفروشید، در مغازه برنج فروشی. یک کسی آمد گفت به من 1 کیلو برنج بده. خب 1 کیلو برنج در ترازو میاندازی، میگی باش در یک پلاستیک و یک کیسه میاندازی، بعد میگه قیمتش اینقدر، قیمتش گرفت. شما مال دادی، او به شما پول داد، درسته؟ حضرت رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند که نماز ترازو هست، نماز ترازو. هر کسی که به این ترازو وفا کند، خدا در اجر او وفا میکند. پس فرمود صلات چیه؟ نماز ترازو هست، نماز ترازوه. من وفا استوفا. کسی که شما این نمازت را کم نکن، نمازت را ناقص نکن، در این ترازو که نماز میگذاری، نه ترازوی کامل باشه، نماز درست بگذار. از اون طرف دیگر اجرش هم، دیگر اجر را خداوند متعال کامل عطا میکنه.